تیتر اول امشب: ربایندگان روح الله زم مدیر یک کانال تلگرامی امروز او را در زندان اوین به قتل رساندند. بررسی مسیری که او را به کام مرگ کشاند امشب در زیر ذره‌بین. ادامه جنجال‌ها بر سر شعری که رئیس جمهوری ترکیه در باکو گفت. وزیر خارجه ترکیه در گفتگو با ظریف گفته اردوغان از حساسیت‌های پیرامون این شعر بی اطلاع بوده. و یکی از مهمترین تلاش‌های ترامپ برای تغییر نتیجه انتخابات شکست خورد. دیوان عالی شکایت تگزاس را رد کرد. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. اعدام روح الله زم مدیر کانال تلگرامی آمد نیوز موجی از محکومیت در میان مخالفان جمهوری اسلامی و همینطور نهادهای بین‌المللی حقوق بشری برانگیخته. محمد علی زم پدر او در اینستاگرامش نوشته که روح الله زم در ملاقاتی که دیروز با او داشته گفته بود بازجویانش گفتن که قراره با یک زندانی در خارج از ایران مبادله بشه. به گفته پدر روح الله زم، او در آخرین ملاقات با اعضای خانواده‌اش در زندان اوین از تایید حکم اعدامش توسط دیوان عالی قوه قضاییه خبر نداشته و حتی نمیدونسته که قراره به زودی اعدام بشه. در طول نیم ساعت آینده با تیمی از کارشناسان خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. پیش از همه بریم سراغ خبرنگارمون در پاریس، نیلوفر پور ابراهیم. نیلوفر، میدونم که اروپایی‌ها واکنش نشون دادن، چه میگن؟ بله، اتحادیه اروپا در بیانیه که همین دقایقی پیش صادر کرده شدیداً اعدام روح الله زم رو محکوم کرده. بیانیه لحنش در مقایسه با بیانیه‌های قبلی اتحادیه اروپا تندتره. در این بیانیه اشاره شده به اینکه در هر حالتی اتحادیه اروپا حکم اعدام رو محکوم میکنه، ولی از مقام‌های ایران خواسته و بهشون گفته که ضروریه که متوقف بکنن استفاده از اعترافات تلویزیونی برای محکوم کردن متهمان رو و همینطور پایبند باشن به پروسه یا دادگاه‌های عادلانه برای رعایت حقوق متهمان و همینطور از ایران خواستن که تمام احکام اعدام رو متوقف بکنن و به طور کلی این حکم رو در ایران بردارن یا لغو بکنن. وزارت خارجه فرانسه هنوز واکنشی نشون نداده در این زمینه. می‌دونیم که آقای زم 7 سال در فرانسه به عنوان پناهنده سیاسی زندگی می‌کرد و زمانی که ربوده شد در عراق فرانسه این حرکت رو محکوم کرده بود، اما هنوز پاسخی به ما نداده که تو این 1 سال و نیم دولت فرانسه برای آزادی او کاری انجام داده یا نه. سازمان‌ها و نهادهای بین‌المللی از جمله کمیته بین‌المللی حمایت از روزنامه‌نگاران، عفو بین‌الملل یا سازمان گزارشگران بدون مرز هم این حرکت رو به شدت محکوم کردن. نیلوفر پور ابراهیم در پاریس، ممنونم از تو. روح الله زم اسفند ماه سال 97 در گفتگو با ایران اینترنشنال گفته بود که اطلاعات غلطی به عامل جمهوری اسلامی داده. کلیه افراد و شخصیت هایی که به ناگاه شاید من تو یک جاهایش لغزش زبان داشتم عذرخواهی میکنم، واقعا من اطلاعات دروغ به جمهوری اسلامی منتقل کردم و اینها رفته توی بولتن ها. شاید جلوی خیلی از بازداشت ها گرفته شده باشه، جلوی فشار به خیلی از خانواده ها گرفته شده باشه. خالصانه از همه اپوزیسیون خصوصا شاهزاده رضا پهلوی که دیگه مجبور بودن مثلی اطلاعات دروغ بدن و شهبانی عذرخواهی میکنم. زم بدون اینکه بدون حکم اعدامش تایید شده و قرار اعدام بشه صبح امروز پای چوبه دار برده شد. عده‌ای اما معتقدن روح الله زم چون رو بوده و به زور به ایران آورده شده بود به قتل رسیده. امشب در زیر ذره‌بین نگاهی می‌کنیم به جریان این رو بوده شدن، اعترافات اجباری و اعدام او. روح الله زم با طناب دار اعدام شد. خبری که تیتر اول امروز صبح خبرگزاری‌های ایران بود. محمد علی زم پدر روح الله زم در یک پست اینستاگرامی نوشت که روح الله از تایید حکم اعدامش خبر نداشت و مسئول پرونده هم تاکید کرده بود که خبر تایید حکم اعدام رو از روح الله مخفی نگه دارن. به هر حال اعدام دیگری رقم خورد و روح الله زم فرزند آیت الله زم به همنام روح الله خمینی امروز اعدام شد. ایستگاه پایانی دروغ که از صدا و سیما ایران پخش شد اصرار داشت اونو نیما زم معرفی کنه. این برمیگرده به دستور آقای خامنه‌ای و بیت رهبری که به خاطر همنامی من با آقای خمینی اصرار دارند که وانمود بکنن که مثلا مقام آقای خمینی مقدس هست و این روح الله داره اسم اون روح الله رو خراب میکنه.
روح الله زم سال 88 با سایت حزب اعتماد ملی نزدیک به مهدی کروبی همکاری میکرد و بعد از انتخابات و بحبوحه 88 دستگیر شد. به گفته خودش شکنجه شد و بعد آزاد. او حتی چند بار به علی خامنه‌ای نامه نوشت و گفت که در زندان شکنجه شده. بعد از آزادی از ایران به مالزی پرواز کرد، از مالزی به ترکیه و بالاخره به فرانسه پناهنده شد. کانال آمد نیوز رو راه اندازی کرد و راهش رو از پدر جدا کرد. آمد نیوز اما حساسیت جمهوری اسلامی رو برانگیخت. کانالی که به افشای مفاسد اقتصادی و فعالیت‌های مخفی جمهوری اسلامی معروف شده بود، مثلا برملا کردن حساب‌های میلیاردی قوه قضاییه. در این میون البته خبرهای بدون سند هم زیاد منتشر می‌شد. یک کانال تلگرامی که شدیداً ضد جمهوری اسلامی بود و روز به روز به تعداد اعضاش اضافه می‌شد. مرداد 96500 نفر عضو داشت. مهر ماه از 600,000 نفر رد شد و اواخر پاییز نزدیک به 850,000 عضو داشت و درست پیش از اعتراضات دیماه 96 از مرز 1,400,000 نفر هم گذشت. اما 22 مهر سال 98 تاریخیه که خیلی ها رو شوکه کرد. تصاویری از بازداشت روح الله زم سرشبکه سایت معاند آمد نیوزی که دقایق پیش به دست 23 رسیده و برای اولین بار منتشر میشه. اما قضیه که سر و صدا کرد و تا اندازه مبهم موند نحوه دستگیری روح الله زم بود. من روز پنجشنبه 10 اکتبر توی پاریس همسرم رو دیدم. از پاریس فرودگاه شاردوگل به وقت پاریس ساعت 16:25. ایشون باید ساعت 10 شب باید میرسیدن اردن. زمانی که رسیدن اردن از ترانزیت اردن برای من عکس فرستادن که رسیدن. ساعت 23:20 از عمان پرواز داشتن به سمت بغداد. ساعت 10 به 1 شب ایشون رسید بغداد و من دیگه از ایشون خبری نداشتم. روزنامه فیگارو بعد از دستگیری زم نوشت که احتمالاً سپاه پاسداران زن جوانی رو به پاریس فرستاده تا زم رو ترغیب کنه برای دیدار آیت الله سیستانی به عراق بره. لو فیگارو نوشت گفته که فرانسه سر روح الله زم با دولت ایران معامله کرده، چرا که میتونسته جلوی سفرش رو بگیره اما این کار رو نکرده. روزنامه لوموند اما میگه دستگاه‌های امنیتی فرانسه احتمالاً تا شب پیش از پرواز سعی کردن زم رو از سفر منصرف کنن. اما زم متهم به چه بود؟ اغتشاشات شما میگین اغتشاشات، ما میگیم اعتراضات. اعتراض شما داری اگر واقعا هم اعتراض باشه شما به سمت اغتشاش کشوندیش. خودم یه گرایشاتی داشتم که شاید یه نظامی بهتر از جمهوری اسلامی بتونه بیاد حاکم بشه. زم متهم به فساد فی‌الارض، همکاری با اسرائیل و آمریکا و سرویس جاسوسی فرانسه برای برهم زدن امنیت کشور شد. اعترافات او چند بار از صدا و سیمای جمهوری اسلامی پخش شد. اعترافاتی آشنا که نهادهای حقوق بشری اونا رو مصداق اعترافات اجباری میدونن. حتی آیت الله زم پدر روح الله به حکم اعدام او اعتراض کرد. خود زم اعتقاد داشت کار او فقط خبرنگاری بوده. اینجا شما به مردم خیانت نکردی؟ به مردم خیانت نکردم. در یک پست اینستاگرامی محمد علی زم حکم اعدام پسرش رو نتیجه مقدمات اغوا کننده و فریبگرانه دونسته و به نوعی میشه گفت یکی از مقامات جمهوری اسلامی به وجود اعترافات اجباری در جمهوری اسلامی گواهی داده. روح الله زم هنگام مرگ 42 ساله و دارای 2 دختر بود. مازیار مسئول فنی آمد نیوز و از دوستان خانوادگی روح الله زم به ما پیوسته. خیلی ممنونم از شما. چقدر همچین انتظاری داشتید که داستان به اینجا برسه؟ سلام و درود میفرستم به شما و بیننده‌های شما. خب انتظار که بعید نیست از جمهوری اسلامی، قتل، ترور، آدمکشی، آدمربایی، این کارا بعید نیست. همه ما این روزا شاهد قتل و غارت مردم و آدمربایی‌های خیلی بیش از این هم باید هستیم و خواهیم بود. واکنش‌های بین‌المللی رو چطور می‌بینید یا عدم واکنش‌های بین‌المللی رو؟ واکنش‌های بین‌المللی که دیگه الان دیگه ببخشید من حال رویم اصلا حال روی خوبی ندارم. متوجه. واکنش‌های بین‌المللی که امیدوارم بیش از این برای جوانای مملکتمون، برای کسایی که
دارن فعالیت میکنن به نفع مردم کشورمون. دیگه بیش از اینجور شاید اینجور اتفاقا نباشیم. واقعا روح‌الله زم حکمش 1 ساعت بازداشتم نبود، چه برسه به قتل، به اعدام. واقعا نمیدونم چی بگم. اتفاق عجیبی بود. تنها چیزی که میتونم من به شما بگم که تون شاید آقای مهدی هاشمی رفسنجانی اگر یه ذره غیرت داشته باشه میتونه اینو رسانه‌ایش کنه. این حرف منو زنگ زد به روح‌الله، گفتش که دقیقا صدا رو پخش بود و من شنیدم چی گفت. حالا دیگه ما رو هم میزنی؟ روح‌الله بهش گفت که اگر من شدم روح‌الله به خاطر اینکه اگر بابام هم خطا کنه از اونم انتقاد میکنم. من اینو میدونم که روح‌الله واقعا مردم رو دوست داشت و هیچ گونه خط قرمزی و اعتقاد نداشت و فقط میتونم بگم که من تسلیت میگم به مردمی که ملت ایران رو دوست دارن، کشورشون رو دوست دارن و میتونم تبریک بگم به یک عده از آدمایی که تو اپوزیسیون هستن و همیشه با انگشت همدیگر رو نشون میدن و به همدیگه تهمت میزنن و همیشه سعی میکنن همدیگر رو خراب کنن. طوری شده که تا طرف اعدام نشه مشخص نمیشه که این طرف واقعا داشته اطلاع رسانی میکرده، واقعا داشته به نفع مردم تلاش میکرده. واقعا الان اینجوری شده. من واقعا به این جور افراد که جاده صاف کنه جمهوری اسلامی هستن که این روزا جمهوری اسلامی همینجور داره آدم میکشه، ترور میکنه، آدم میدزده، این افراد جاده صاف کنهای جمهوری اسلامی هستن که جمهوری اسلامی اینجوری جوانای ما رو به قتل میرسونه بدون اینکه هیچ گونه کمترین هزینه‌ای بخواد پرداخت کنه. ممنونم از شما. مازیار از دوستان روح‌الله زم. اما مخالفان جمهوری اسلامی همیشه دولت‌های اروپایی و در برخی موارد دولت‌های آمریکا رو به سازش در برابر نقض حقوق بشر در ایران متهم کردند و گفتند اونها تسلیم باج‌خواهی هسته‌ای و همینطور نفوذ ایران در کشورهای منطقه شدن. میگن عملاً چشمشون رو روی سرکوب معترضان و اعدام مخالفان بستن، اتهامی که البته اروپایی‌ها و آمریکا رد می‌کنند. هر وقت یکی از مقامات اروپایی به ایران میرن میگن که موضوع حقوق بشر هم از جمله مواردی که با مقامات جمهوری اسلامی دربارش حرف میزنن. حالا واکنش اونها به این اعدام میتونه تعیین کننده باشه. در همین حال قرار به زودی یک کنفرانس مجازی با حضور وزیر خارجه ایران و جوزف بورل مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا و بعضی از مسئولان اتحادیه اروپا از جمله رئیس اینستکس، مسئولان مرکز تجارت جهانی و چند نهاد دیگه درباره تجارت با ایران برگزار بشه. احتمالاً به یاد داشته باشید در شهریور ماه ظریف قرار بود بیاد به اروپا، ولی بعد از اعدام نوید افکاری که با اعتراض جهانی روبرو شد سفرش لغو شد. حالا با اعدام یک پناهنده سیاسی دیگه در ایران ممکنه باز هم اروپایی‌ها این روزها روی خوشی به وزیر خارجه جمهوری اسلامی نشون ندن. رها بحرینی، حقوقدان و پژوهشگر عفو بین‌الملل در امور ایران از لندن با ماست. خانم بحرینی، میدونم که عفو بین‌الملل بیانیه‌ای هم در این باره صادر کرده. اول کوتاه بگید واکنش عفو بین‌الملل چه بوده؟ من قبل از هر چیز به خانواده آقای زم و همه مدافعان انسانیت تسلیت عرض می‌کنم. در حالی که مقامات ایرانی حملات شدید خودشون رو به حق حیات و حق آزادی بیان به سطح بی سابقه‌ای میرسونن، عفو بین‌الملل در بیانیه‌اش اعلام کرده که جهان نباید در سکوت نظاره‌گر باشه. ما مجدداً از اعضای شورای حقوق بشر سازمان ملل و اتحادیه اروپا درخواست کردیم که اقدامات جدی رو اتخاذ بکنن و فشار روی مقامات ایرانی بیارن که از استفاده فزاینده از اعدام به عنوان سلاحی برای سرکوب دست بردارن و این روند هولناک رو متوقف بکنن. اعمال مجازات اعدام علیه روح‌الله زم به خاطر فعالیت‌های رسانه‌ایش نقض فاحش حق حیات بر اساس قوانین بین‌المللی. مجازات اعدام فقط در صورتی مجازه که فرد مرتکب جرایم سهمگین منتهی به قتل عامدانه شده و از نظر
عفو بین‌الملل در همه شرایط صرف نظر از جرم مطرح اعدام ظالمانه ترین و غیر انسانی ترین نوع مجازاته و واقعا هولناکه که در کشور ایران این مجازات به صورت گسترده اعدام میشه و اکنون در سطحی بی سابقه حتی برای خاموش کردن صدای اعتراض علیه خبرنگاران استفاده میشه. خانم بحرینی، اینی که خیلی ها میگن که مقامات اروپایی به خصوص اروپای قاره‌ای مماشات میکنن با جمهوری اسلامی رو چطور میبینید؟ چه در مورد آقای شارمت که شهروند آلمانی بود در امارات، اون رو به عمان بردن و به ایران رسوندن، چه در مورد آقای روح الله زم که حالا هرچند شهروند فرانسه نبود ولی بالاخره پناهندگی این کشور رو داشت، واکنش اروپایی ها رو چطور میبینید؟ اروپایی‌ها در شورای حقوق بشر سازمان ملل همیشه جزء کشورهایی هستند که از تمدید قطعنامه گزارشگر ویژه ایران حمایت می‌کنند و اظهار نظرهای محکمی رو در مورد وضعیت حقوق بشر می‌کنند، ولی خارج از قالب شورای حقوق بشر به اون اندازه که باید به طور علنی حداقل محکوم نمی‌کنند. در حال حاضر وضعیت حقوق بشر در ایران آنقدر وخیم شده که ما در واقع باید تلاش بکنیم به عنوان جامعه مدنی که در شورای حقوق بشر سازمان ملل یک موضع‌گیری جدی‌تر و یک سری اقدامات تازه برای رسیدگی به این تکرار جنایت‌ها و موارد نقض حقوق بشر دردناک صورت بگیره. ولی مناسبات سیاسی حاکم بر جهان در واقع این کار رو بسیار دشوار میکنه و در چنین شرایط تلخی مهمه که فعالان حقوق بشر در کنار قربانیان و خانواده‌های اونها بمونن و به یاد داشته باشیم که وضعیت همیشه میتونه بدتر از حد تصور ما بشه اگر همین تلاش‌های ادامه دار حقوق بشری در دفاع از قربانیان و خانواده‌های بی‌پناه اونها صورت نگیره. رها بحرینی، پژوهشگر در عفو بین‌الملل، ممنونم از شما. صحبت از اروپایی‌ها شد، اینم اشاره بکنم که کمی پیشتر اتحادیه اروپا هم اعدام روح الله زم رو محکوم کرده. محکومیت‌ها از همه سمت داره میاد. شاهزاده رضا پهلوی هم گفته قتل روح الله زم نشانه ترس از چرخش فرزندان نزدیکان حکومته. وزیر خارجه ترکیه در گفتگو با وزیر خارجه ایران محمد جواد ظریف گفته رئیس جمهوری ترکیه به حاکمیت ملی و تمامیت ارضی و سرزمینی ایران احترام کامل گذاشته و نسبت به حساسیت‌های پیرامون شعر قرائت شده مطلع نبوده. در ایران اما واکنش‌ها به شعرخوانی رئیس جمهوری ترکیه در باکو همچنان ادامه داره. بعضی از نمایندگان مجلس شورای اسلامی و مقامات ایران از جمله محسن رضایی و محمود احمدی نژاد به خوندن این شعر اعتراض کردند. در برابر کنسولگری ترکیه در تبریز هم تظاهراتی برگزار شده. اردوغان در مراسم نظامی با حضور رئیس جمهوری آذربایجان در باکو شعری درباره رود ارس و جدایی مردم آذربایجان خونده بود. دو طرف سفرای یکدیگر رو احضار کردند. در همین رابطه مصاحبه داشتیم با عذرا اوزتورک، مشاور پیشین اردوغان از استانبول که معتقد ترکیه دوست دولت ایرانه و واکنش ایران رو غیر ضروری خونده. دولت ترکیه کشور دوست و برادر ایرانه که در تمام شرایط از ایران در مقابل فشارها و تحریم‌های بین‌المللی حمایت کرد و ایران رو تنها نذاشته. این واکنش مقامات ایرانی واکنش بسیار شدید و غیر ضروریه. اردوغان این شعر رو تنها جهت تبریک به پیروزی بزرگ کشور آذربایجان و بازگشت قره‌باغ به سرزمین مادریش خونده که روزی بزرگ و غرورآفرین برای جمهوری آذربایجان بوده. تورج عطابکی، پژوهشگر ارشد پژوهشکده بین‌المللی تاریخ اجتماعی از آمستردام با ماست. آقای عطابکی، الان وزرای خارجه ایران و ترکیه تلفنی با هم صحبت کردن و وزیر خارجه ترکیه به همتای ایرانیش گفته که اصلا آقای اردوغان مطلع نبوده در مورد این حساسیت‌ها. فکر می‌کنید آیا واقعا اینطوری بوده یا گفته‌ها در واقع شعری که آقای اردوغان در باکو گفته یک محاسبه‌ای هم پشتش بوده؟ اجازه بدید بگم که نخست از اون ترانه از اون شعر اون ترانه میشه برداشت‌های متفاوت کرد، از جمله برداشتی که این روزها بهش اشاره میشه، برداشت‌های به غایت ناسیونالیستی. اما همینجا اشاره کنم که بعید میدونم کسی که متن سخنرانی آقای اردوغان رو نوشته توجه چندانی به حساسیت مستتر در این شعر نکرده باشه. اما اگر همچنین باشه و بپذیریم که واقعا این نادیده گرفته شده و این نادیده گرفتن به عمد هم نبوده، این نشانه اونه که واقعا جمهوری اسلامی چه جایگاهی برای سیاستگذاری ترکیه داره و ترکیه چه اهمیتی به ایران میده وقتی که داره در حقیقت سیاست‌های فرهنگی، نظامی، اقتصادی خودش رو تعیین میکنه. خب
همینجا اشاره کنم که اگر شما هم به عنوان یک همسایه برای 40 سال کرور آدم از مرزهاتون عبور میکردن و میآمدن یا میخواستن برای زندگی بهتر یا اینکه دل به دریا بسپرن و از این کشور خارج بشن، هم به اون حاکمیت کشور همسایه آنچنان اهمیت نمیدادید. ممنونم از شما. تورج عطابکی در آمستردام. شکایتی که روز دوشنبه ایالت تگزاس علیه 4 ایالت پنسیلوانیا، میشیگان، جورجیا و ویسکانسین در دیوان عالی ایالات متحده اقامه کرد، یکی از مهمترین دعواهای حقوقی در جریان اختلافات بعد از انتخابات ریاست جمهوری آمریکا بود. شکایتی که دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا حساب ویژه‌ای روش باز کرده بود و حتی 17 ایالت دیگه هم ازش حمایت کردند. با این حال این شکایت از اول هم به نظر چندان دندانگیر نمی اومد. اصولاً دلیل اینکه شکایت اینقدر سریع و بدون رسیدگی در دادگاه‌های پایین دستی یهو به دیوان عالی رسید این بود که یکی از وظایف دیوان عالی رسیدگی به دعاوی بین ایالت هاست. طبیعیه که سر دعوایی مثلا بین کالیفرنیا و نیویورک نمیشه از بی‌طرفی دادگاه‌های هیچ کدوم از 2 ایالت مطمئن بود. برای همین دیوان عالی مستقیما وارد عمل میشه. پرونده‌ای که دادستان کل تگزاس روانه دیوان عالی کرد اما پر از اشکال بود. درخواست تگزاس این بود که اعلام نتیجه انتخابات در 4 ایالت پنسیلوانیا، میشیگان، جورجیا و ویسکانسین تا بررسی‌های بیشتر به تأخیر بیفته. چون تگزاس مدعی بود بعضی تغییراتی که این ایالت‌ها در رأیگیری صورت دادن، مثلا برای شرایط کرونا، ناقض قانون اساسی کشوره. این در حالیه که در خیلی از ایالت‌های دیگه از جمله خود تگزاس هم این تغییرات صورت گرفته بود. حالا این موضوع به کنار، خود اقامه این دعوا هم از لحاظ حقوقی عجیب بود، چون ایالت‌ها میتونن در مورد مسائلی مثل اختلافات ارضی یا منابع آب از هم شکایت کنن، نه اینکه یک ایالت دیگه چطور مسائل داخلیش رو مدیریت میکنه، حتی اگر اون مسئله تاثیرات ملی داشته باشه، مثل همین انتخابات ریاست جمهوری. نکته خیلی عجیب دیگه این که دعوای تگزاس اشکالات فنی هم داشت. مثلا جایی در شکوایه نوشته بود که مجموع رأی مجمع گزینندگان این 4 ایالت 72 تاست، در حالی که در واقع 62 تاست. و این جواب قضات دیوان عالی بود، قضاتی که 3 تاشون منتخب ترامپن و اکثرشون محافظه‌کار. حکمی کوتاه که میگه تگزاس اصولاً از لحاظ قضایی دعوای قابل درکی مطرح نکرده و حتی پرونده رو بررسی هم نکردن. با این شکست قضایی در دیوان عالی به نظر آخرین امید آقای ترامپ برای تغییر نتیجه انتخابات هم بی‌نتیجه مونده. شایان سمیعی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا در نزدیکی واشنگتن دی سی با ماست. آقای سمیعی، فکر می‌کنید آیا دیگه بازی تموم شده یا هنوز امیدی برای رئیس جمهوری آمریکا باقی است؟ با درود خدمت شما بایستی عرض بکنم که از لحاظ مسائل قضایی امیدها همه از بین رفته هست برای آقای ترامپ، اما کسانی که دوروبر ایشون هستند و اطرافیان ایشون هستند هنوز چون احتیاج دارند که ایشون رو در این دو به شک بودن نگه دارن که بتونن مشکلات قضایی خودشون رو از طریق عفو ریاست جمهوری حل بکنن، به نظر من هنوز این مسئله رو ادامه میدن و شک نکنید که یه سری اقامه دعواهای دیگری از طرق دیگری به دیوان عالی امریکا راه پیدا کنه. آخه دیگه فرصتی باقی نمونده، تقریبا هفته دیگه تمام ایالت‌ها باید نتیجه نهاییشون رو اعلام بکنن. درسته، اما اعلام بایستی بکنن، ولی در روز 6 ژانویه مجلس نمایندگان امریکا هست که به رأی هیئت رأی دهندگان یا همون کالج الکترال سهه میگذاره و اون رو مورد تایید قرار میده. عده زیادی از نمایندگان جمهوری خواه مجلس نمایندگان اعلام کردند که اونجا اقامه دعوای مجددی خواهند کرد و کلیت شمارش یا پذیرش آرای الکترال رو نخواهند پذیرفت و همین این باعث میشه که اونجا باز یک گرفتاری و یک مشکل دیگری به وجود بیاد. و فکر میکنید که چقدر این شرایط رو دشوار خواهد کرد برای دولت بعدی، چه حالا آقای بایدن سر کار بیاد، چه اگر اون احتمال بسیار بسیار کم آقای ترامپ بتونه موفق باشه؟ ببینید بی نهایت مسئله رو دشوار میکنه. برای چی؟ برای اینکه اگر آقای بایدن سر کار بیاد باید بتونه تمام اون مشروعیت و مرجعیتی که امریکا، قانونمندی امریکا و پایداری به اصول دموکراسی هست رو مجدداً بازشناسی بکنن و به مردم و به جهانیان نشون بدن که نه، ما واقعا به همه اونها معتقد و پایبند هستیم. این از یک طرف. حتی اگر هم امکان
1% آقای ترامپ بر سر کار باقی بمونه، باز خود ایشون هم گرفتاری خواهد داشت که بتونه چجوری این مسئله رو جا بندازه و به مردم بگه که این روند خوبی نبوده، ولی انتخابات رو ما به پایان رسوندیم، حالا 2 مرتبه برگردیم سر اصول دموکراسی. ممنونم از شما. شایان سمیع، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا با ما. کمی دورتر از شما تصاویر زنده داریم از واشنگتن دی سی، جایی که رئیس جمهوری آمریکا در حال سوار شدن به مارین وان یا هلیکوپتر رئیس جمهوری هست. نمیدونم مقصد آقای ترامپ کجا هست، ولی کمی دورتر از جایی که آقای ترامپ داره سوار هلیکوپتر میشه هم تعدادی از طرفداران او جمع شدن و به حکم دیوان عالی اعتراض کردن. ساعتی پیش هم رئیس جمهوری آمریکا در توییت‌های متناوب از دیوان عالی ایالات متحده انتقاد کرد و گفت که اونها هیچ علاقه‌ای به مفهوم اصلی شکایتی که او مطرح کرده و اون رو بزرگترین فساد یا توطئه درباره انتخابات ریاست جمهوری آمریکا خونده نشون ندادن. تظاهرات طرفداران آقای ترامپ رو می‌بینید در خیابان‌های پایتخت این کشور واشنگتن دی سی. به این ترتیب می‌رسیم به پایان تیتر اول امشب. تا برنامه بعدی، بدرود.